ستونو ببین، پیور نصیر. پیوره من دیگه مسابقه نمیدی با ماشین؟ داشت ما رو یه بار برد رفیقمون علی داخل ریس کار. جه همه هم گایده شده انقدر که این فشار فورس جی اومد بهمون بالا آوردیم تش. خلاصه نرین زیاد ریس ماشین. مرسی از ده ای بی زی میلانی برای بج. مرسی از بجاتون. خیلی بد شده مثل این چیزا شدم، خیلی زشته. این خانمای جنده های ultrablue.com بود، این قدیمی کارا بلدن تو ماهواره، می اومدن اینجوری براشون هزینه می کردن. من هم اینجوری خیلی بده، پول ندین دیگه بسه. خب ولی آره این ماهواره سوپر خیلی داستان جالبیه. بچه های قدیمی کار می دونن رمز میذاشتن رو سوپرهای ماهواره پدر مادرها. بعد بچه ها واقعا انقدر قوی بودن که سریع رمز کنترل رو کشف میکردن. حالا از چند نوع، یکیش که هف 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 میزدی وامیشو تمه سوپرها بود، ولی یه سریش بود که بچه ها رو جل کنترل، مثلا جلد بود، مثلا فرض کن مثل این پلاستیکی جلد بود، از دکمه هاش میفهمیدن که سوپرش کدومه. زمان ما بد زمانی بود بابا دیگه. الان شما آفرین 4-0 هم بود بای کلا. ولی بعد دیگه اینا ریسیورها رو یاد گرفتن، چیزشو بردن بالا، بعد چیزی هم نشون نمیداد. سوپرش دوزی بود، فقط پرچم همه کشورها بود، دختره با تلفن نشسته بود. ایناست که بده. آخ مناج و بوزی با هم دیگه دارم فیت خطرناکی میدن. آقا سلام میکنم به عمو فرزاد گل بزرگ ما، یکی از عشقای بزرگ از قبرس شمال. بابا ستونی که برنامه میذاره، کار اصلیش برای جاسوسی برای CIA. دیدی علکی. خب مرسی از آریا کرم یا کریم عزیز برای بجی که میخواه. این بجی اصلا با لاف میره میچسبه به آدم، گوشت میشه اصلا. دیدی دوباره یه ذرم توپل شدم ستونم. آقا ترک ندادیم، ترک خیلی عجیبه. سلام به مسلک عزیز فاکینگ حاجی. ترک الان خودم دلم قمه قم بدم، ولی با آفتاب میزنه صبح عشق و حال، اصلا عیدم شده دیگه، میخوام لش بدم. و من هر موقع میخوام ترک قم بدم میرم تو اون فاز، یوهو حسین ابلیس یه گنگ میخونه یا عمو یه گنگ میخونه، اصلا میگه بی خیال قم برگرد، بعد تکسای قم ما میمونه فاکن شت میشه. آقا این سیبیلا که میگن خیلی بوزی بچ خریدی؟ خب یزید میمونی دستی میدادی به خودم نگه، چرا به اینسا هزینه کردی؟ دمت گرم آجی. آخو زیرش هم نکشیدیم امروز. یانگنی میگه نظر راجب دریل چی بود که مهراد خون باید بیاین تو یوتیوب ویدیو بعدی بررسی آلبوم زوزنقه با نیلوفر بعد از آگهی هشتم بهت میگم. شکره امینه شیعه تو یه تیک ریزی هم گرفتی یا امینه راضی هم ازت تیکو کشیدی بیرون ها؟ مورکه داده. خب میگه الان تو این دستشویی منتظر تکست تو رو باز کن. خدمتتون هر شد که داخل دستشویی شما معمولا میری که از مهمونی فرار کنی. اون چیزی که مد نظر شما بود، من که بیشتر عرفان علیرضایی رو توالت ایرانی نشسته بود با شیلنگ، منظورم نبود یزیدا. دستشوی لاکژری اینه که حوله داره اینا، منتظر تکست تو. این بده. بعدیش اینه که تو کنسرت هر بار بگی الان تو این دستشویی، بعد مثلا وسط کلابی نباید بگی اینا. مثلا چرا این تکست رو میگی؟
ولی دستشوی ایرانی اصلا منتظر تکست نمیتونی بشی و بری بشینی زانو درد زیاد بلند شی بیای بیرون. همین منیجر رو خیلی دوست. همین منیجر تو چرا به تیک نمیده اینستا؟ به خاطر فعالیتات توی نظام یزیده منی تو. آخ آخ یانگ ننی هم که امروز یه دونه فیلیسی هفته بود دیدم، خیلی فیلیسه خطرناک و خسته بود. یانگ ننی یزید فقط هم دو بیت اول رو استوری میکنه، این هست که خیلی کسیفی همین مناش. خب بچه دیگه چه خبر؟ کنسرت، ببین کنسرت که 19 مارچ بوداپست رو داریم، اگه عمو پوتین شل کنه یه ذره ما بریم بیایم خدمت در شود، که 24 استانبول رو داریم که استادیوم دیگه، بزرگترین کنسرت رپ فارس که تا الان بوده، اگه تطلو رو حساب نکنی البته تو رپ فارس، خدمت ترش شود که بله. بس کن دیگه بابا دنی. یانگ دنی میگه میترسم کار لو بره. اوکیه دیگه حاجی، کار نکن ماما. به به امینه به حرفای نادرست میزنه به امین منیجر راجی. آخ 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 آخ. از دست شما جوانه باشی. آره آجی دیگه با کار دنیو لیک نکنین. میای دنی کنسرتو یزید من؟ خب ببینیم دیگه بچه ها چه خبرم. ببینیم کیا ریکوست دادن که جوین کنن. بانو هم که اینا بانو نمیشه که، نه که ما مشکلی با بانو ها داشته باشیم، من زن ستیز نیستم ولی خانوم هم یکم زن ستیزه. سلام به عموی بزرگ. عمو همیشه با اسم مستعار میاد توی لایوا که ندونی داستان چیه، یوهو خفتت میکنه. این هست که بده. آره آجی دیگه. خب بچه ها بذار بجمج بخرین حال کنیم، شغال کنیم کش بیاد نه حاتمی بالا ما زمان خاتمی باشه. ما این یاکوزا رو فکر نمی کردیم انقدر بترکه، ولی ما این همه آهنگ مفهومی خوندیم شما هیتش نکردیم. دانبولو ستونه سم من عموی بزرگ. دربی یادتون باشه من بازی استقلالم که اون که 2-1 شد و پیش بینی کردم که توپ خورد به دست زاخاره آخرش، گفتم 2-1 طولاوی، یه دونتون استوری نرف که آقا پیش بینی درست خلصه، فقط قسمت های بد ما رو استوری میکنین هی با فونت های دی میشین. آقا پیش بینی درست خلصه بازی استقلال توی این دربی، توی این دربی با این که من میدونم شرط بندی حرام است، ولی میخوام با هاتون یه شرطی ببندم روی این دربی که اگه پرسپولیس برد چیکار کنم؟ یه حال سنگین بدم یا یه ما کلاگیس بذارم یه کاری بکنم؟ چون پرسپولیس میبره دیگه این بار. نه اگه آره دیگه اگه برد، اگه برد حالی بدم بهتون. به اوکی یه حرکتی میکنم. باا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 
وای کوری میخوای همون بتمونو بریم با هم دیگه، که اگه پرسپولیس باخت من
یه کرفس کامل رو باید تو استوری بخورم. اگه استقلال باخت تو باید کوریه گوجه کامل رو تو استوری بخوری. هستی؟ پایه ای ببندیم همینجا بریم با کوری ده گاد فورتونی دو. فورتونی دو آجی کی میاد؟ نسخیم آقا. اگه کوروش اوکی رو بده ما بستیم دوباره. بستیم آقا. اگه پرسپولیس ببره کوروش باید یه دونه گوجه کامل رو بخوره، خیلی بعدش میاد از گوجه. اگه استقلال ببره من یه کرفس درست روشم نوتلا موتلا میزنم. نه هیچی نمیزنم، خوش میخورم کرفس سگو. یعنی من ببخشید حاضرم بخورم کرفس نخورم، انقدر بدم میاد. ولی حاجی امسال آخه ببین بازی رو در رو برای ما مرگ دیگه. یعنی اگه ما اینو ببازیم قهرمانی رفته، واسه همین نمیبازیم. مساویشو کنسل میشه، all bets are off. این بده اما کوری نسخه تمام. I love you عشق منی، مواظب خودت باش، گوجهات آماده کن، توش نکنی این گوجه چیزا بگیری یا بقول نیلوفر گرجه باقی. گوجه درست اینا که صورتیه تو برگر کینگ وام میکنن، نصفش را برگره میزنه بیرون. بابا آقا خیلی میستونم، مرسی هم میلاد رسولی عزیز برای بج و احمد احمدی. یکی از دوستان میگه ستونم، منم کچلم. نمیدونم چرا دوست داشتی که بگی جلوی 20,000 نفر این فکتو، ولی دمت گرم. مثلا چون کچلی که من اتوماتیک با هم رابطه برقرار نمی کنیم که. مثلا من با امیر آقایی دوست نیستم و محسن تنابنده، محسن تنابنده مو داره رابطه. آقا یه چاقوه جواد جوادی رو تبلیغ کنم، همه چی رو میبره. یه دونه برام فرستاده، دمش گرم سلطان جواد جوادی. آخ سلطان الان سرش شلوغه دیگه، تو ویلا زیاد. ایناست که بده. آخ داداش تا حالا تل کشیدی؟ تل نکشیدم، نه زدم. در گوشه چایی داشتم اتفاقا فیلم رفیقم این فیلم صحنه زنی رو معرفی کرده بود ببینیم که اسمش چیه. آقای بهداشت اون بازی میکرد، یک دکتره بود. بچه ها اسپویلر نشه، میشکون دست پای منده های خدا رو که پول بگیرن. قبلش میگفت این آمپول و اینا گذشته، فقط متاع خوب دردو میبره. میذاشت تو دهن یارو قرتش میشکون سوتونه من. بابا سوتونه وحید گاف صندوقو داری میگی؟ سوتونه وحید اون گاف صندوقو وا نکن دیگه. آخ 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 ایناست که بعد حاجی امیدوارم پوتی خوب باشه، من بی خبرم ازش دیگه، ما فقط دورادون. ارسی از احمدی عزیز. آقا شغل شما چیه ستون اینجوری بج میخری؟ بگو مام. دیدی ایرانی ها یکی میبینن کش داره سری، شما چی کاره ای؟ تو چه کاری هستی؟ مثلا یارو میگه تو کار مثلا زمین چطورمرغ مثلا رنت میدم. اگر میگه چجوریه مثلا، چجوری میتونیم بیایم تو این کار؟ آخه مادر جنده مثلا تو زمین چطورمرغ چجوری میخوای ورود بزنی تو این سن؟ به به وحید حالا من بیام ایشالا یه ذره ورزش بذاری کنار دوره یه دو سه هفته. مرسی از علی ری ویکس برای بجش. به به ستون محسن اومد، به احترام محسن بزرگ. میگه ویلی ویلسون تو پل کش 100% اوکی با محسن. تو رو میگه محسن جون. اما محسن کارگردان امضا شو بود که امضاشو به دلیل حملات ویروس کرونا کنسل شد، ولی ایشالله که به زودی یه حرکتی به اون بچه ها میزنیم.
حاجی با بجای احمدی داره خیلی میزنه بالا، فکر کنم رو دوش کوین موجش سوار بودی ستون تو هم. ایناست که بده. مرسی از خلیل علیازی بج خری. میتی چی تو حواسم هست که بج داری نمیخری، فقط داری کامنت های تخریب کننده میزنی. مرسی آریا کرم بات بج. این بج ها داره خیلی زیاد میشه، شاید رپ رو کویت کنیم بشینیم همینجا لذت بدیم. فقط ایناست که بدن. یه پیام دارم. نه نیلو خواب نیست، نیلو رفته سر کار زندگیش. فیت هامو باید از امی مناج بپرسی. امی مناج با کیا فیت دارم؟ با کیا میتونم بگم؟ یارو یه مساوی شد خیار بخور. خیلی نامردی هاچی. مساوی بشم بازم ما پرسپولیسیا خیارو خوردیم دیگه، به خاطر اینکه تمومه. شیش امتیازو نمیشه کارش کرد توی 8 هفته. دیگه مرسی از رامتین عزیز. توی مونتریال بج نیست؟ چه جاله. دیدی بچه ها خیلی نامردید. اما روزی که من رد دادم یا رو انداختم بیرون اسمشو گفتم، همه میان فوش میدن که من بگم فلانی باره بیرون از لایف، ولی نمیشه. فقط هم آقایی که اول به این فوش اومد، مت عزیز 95-95. مرسی که مت عزیز، شما متولد 1995ی؟ باری که الان ببین، پرسپولیس یه سری بازیکن داره که خیلی درستن، مثل پهلوان، مثل ترابی، مثل وحید امیری. یه سری بازیکن داره بگیر نگیر دارن، میدونی؟ مثلا نمیدونم، مثلا حامد لک بعضی موقع ها خوبه بعضی موقع ها نیست. من این سیبیل گوهریه رو من نیستم بابا، انگار که پسر من رفته واسه تو دروازه تیم به اون گندگی. چه کاری؟ مثلا مهدی عبدی بگیر نگیر داره، یه میبینی تو فینال آسیا میگاد یه سه تا بازی. اون علی علی پور هم اینجوری بگیر نگیر بود. ولی بعضیا واقعا یارو تو، مثلا رامین تو همه بازی ها میتونی مطمئن باشه که پرفورمنس خوبی ارائه میده، حتی روز بعدی داشته باشه. میدونی تو استقلال من خیلی یارو دوست دارم، مثلا ارسلان طاهری دوست دارم، عارف غلامی دوست دارم. دقت میکنی قشنگ میشه سید جلال دیگه، ولی رو سن 45 به خدا زشته دیریب میزنینش. مثلا ببینمش میگم ستون نباید دیگه، بسته دیگه. 40 به بالا رپ و فوتبال رو نباید انجام داد، نیازی نیست. آقا یکی جامن بج بگیره، خودم میگیرم دیگه برات. دوزی های چی تو بابا. آره مهدی قائدی، ولی یه گل به ما پرسپولیسیا زد، اونی که لایه انداخت، فکر کنم به متشیری لایه انداخت، بعد کات دار زد یزید کربلا، فاک. اون خیلی دردناک بود، اون دردناکترین گلی بود که ما خوردیم تو دربی. دردناکترین گل اونام پاس میده یا هتریک میکنه بود دیگه، اون واقعا تحقیر کننده بود. پاس میده یا هتریک میکنه واقعا. بابا من میدونی یک کی پرسپولیسی بودم، لیگی که اولین دوره لیگ برتر که اگه یادتون باشه استقلال پرسپولیس رسیدن به آخرین بازی، ملوان استقلال رو برد، پرسپولیس برد قهرمان شد. یعنی اگه اون بازی چیز بود، من از لیگ، یعنی الان نمیدونم دوره چندمه، از اون دوره دارم دنبال میکنم پرسپولیس. ولی خب خیار شده ایران فوتبالش دیگه، به خاطر اینکه آسیا نرفتیم امسال. خب حالا باید کرفسو دیدی، مثلا مثل جام جهانی که جفتشو آماده میکنن، اگه مثلا این ببره روش اینو مینویسن، منم هم کرفسو باید آماده کنم، همین که گوجه رو برای کوری. ای بابا
بابا احمد نور بهترین بازیکن بود. احمد نور کسخار آدم هم بود. اصلا یارو شخصیت داشت. میدونی؟ آدم خفنی بود احمد نور. کمال هم من خیلی دوست دارم. او یارو کتفش در اومد دیگه. ولی چی شود دراره دیگه که مهدی شیری هم خیلی بهش نامردی کردیم واقعا. حالا میدونم بچه ها چیز همه مهدی شیری خیلی بازیکن بیاشیهی بود، گاییدیمش. این هست که بعده. مرسی از آریام که بجو گرفت. خب کم کم دیگه میخوام خدافزی کنم، مگر اینکه بجو وحشتناک بیاد. میدونیم آره. ولی دخترها تو پرسپولیس فقط عاشق یا رامی رضایان میشن یا عاشق اون سیبیل چی اسمش بگو که رفت، شجاع رفت، ولی عاشق یا شجاع میشدن یا رامی رضایان، نمیدونم چه استیله. مثلا ایشکی نمیاد بگه من مثلا عاشق سید جلالم یا مثلا فیس مثلا علی پورو دوست دارم. البته خب زن داشتم، ولی فیسای دخترکش تیم بیشترم اون رامی رضاییانه دیگه. نامرد با کتونی صورتی میاد دخترکشی میکنه. این هست که بعد است. آقا ولی جدی اگه دستگیر نمیشی من میگم جمع شیم دور هم یه دونه دی ای او درست کنیم، پول جمع کنیم، 10% پرسپولیس رو بخریم. یعنی من و شما همه با هم پول میذاریم، یه دونه چیز جمع میکنیم، 10% تمام پرسپولیس رو میخریم. اینه که بعده. ببین آهنگ جدید یکی دوتا فیت پروژه‌ای که فیت یکیش دلیه یکیش کلاب بنگره، اینا پروژه فیته که دارم کار میکنم. پروژه خودمو هنوز یه یکی دو ماه باید بهم وقت بریم چون هنوز توی دست احداث ززگ، ولی آره اون فیتا میاد. مثلا یه نظری راجع به تتل که میگی باید لایبو قطع کنم. ضعیف‌ترین سوالی که تو عمرم شنیدم. خدا بسن.